روزها خوشبخت بودم، لیکن خوشبختی من دیر دوام نکرد. امروز در خونه‌ام مردی تنهایم، عذاب عشق میکشم، یادشم میکنم. همسری که دوستم میداشت و وفادارم بود از خانه‌ام رفت. فرزندی که در وقتی از کار برگشتنم دادا جان گویان به سویم میدوید، او دیگر در خانه‌ام نیست. لیکن غم و غصه و گریه کردن فایده ندارد. بزرگان میگویند پشیمانی سود ندارد، سود ندارد. مادر جان، مادر جان، دائما غمی مرا فکر میکنی، دلسوز هستی مادر جان. یا توبه، در روز روشن خواب میرد. پیسرم، آی پیسرم، پیسرم، آی پیسرم، لوای مادر جان، برخیز، ساعت 10 شد، تو حالا هم خواب هستی. خوب مادر جان، حاضر. ای خدا عزیزانم، من با شمایان زنده. همین شب نبیره یکم را خواب دیدم. چی گفتید مادر جان؟ کی رو خوب دیدید؟ پسرکت را کی را میشد. شب بسیار فکر کردم، شاید از همین سبب به خوابم در آمده باشد. مادر جان، روزی نیست که شما پسرم را گپ نزده باشید. به یادم میارید، دلم گم میزند. پسری خردسالم، با تقدیر شوری تو تنها من گناهکارم پسر جان. شما جوانان عاقبت کار را فکر نمی کنید. از بدرشکی کلینتان به چنین روز دچار شدم مادر جان. مگر من میخواستم همین روز رو پسرم رو میبینم، دنیای عشق به قلبم جای میشود. برخیز، زود نهاریت را کن و به خبرگیریش رو. از بی عقلی شما جوانان کودکان خام می شوند. پسرم، با تو دوچرخه آوردم. دادا جان، دادا جان، دادا جان خودم. او شیرین، تو رو یاد کردم، تو رو یاد کردم. دادا جان، شما را یاد کردم. او شیری من، شیر بچه من، مگر من تو رو یاد نمی کنم؟ دادا جان، منو از اینجا برید. البته میبرم. تو رو اینجا کسی زیغ میکند؟ حالا اینجا بچه ها میزنن، شما نیستید که مایه کنید.
پسرم شیر بچه من صبر کن حتما روزی تو رو میبرم اینجا بیا خانه درا. چرا اومدی؟ ناف پسرت به یادت آمد. 8 ماه می شود که جداییم. از حالی ما خبر نمیگیری. پسرت در کوچه ها خاروزار گرسنه و تشنه. تو باشی با گشتی خود آواره ای. زنک مرا نادرست نفهم. فکر و خیالی من همیشه با تو و پسرم است. شمایان برای من یگانه اید. تو نمیدانی که من به شمایان چه خیلی روزها میگذرانم. تنها با یادی تو و پسرم زنده هم. تو اگر زن و فرزندت را دوست می داشتی کردی خوار و همزارم مغم کردی گرفتارم. تو کردی خوار و همزارم مغم کردی گرفتارم. جوانیم را بردی در آخر کردی ناچارم. جوانیم را بردی در آخر کردی ناچارم. کجا شد دو پیمانه کجا شد سوختن جانه کنون حیرانم و حیران و بیرحمی آسانه. کجا شد دو پیمانه کجا شد سوختن جانه کنون حیرانم و حیران و بیرحمی آسانه. دلم صد پاره میدانی مرا آواره میخوانی. تو سوزی قلب زارم را نمیدانی دلی صاف و صفا داشتم و تو مهر و وفا داشتم. ولی ای بی وفای عمر تو کشتی آنچه ها داشتم. با عشق ناسزا پدرو با عشق پر جفا پدرو با عشق ناسزا پدرو با عشق پر جفا پدرو. با نام تو با کام تو کنون بی وفا پدرو
منو میتون بکو میتون کنون ای بی وفا تبرو خدایا کودکان را از پدر و مادرشان جدا نکن. ای خدا جان، ای خدا جان. مادر جان، چرا شما بابا دادم جنگ کردید؟ ما جنگ نکرده ایم پسرم. من اکنون به دلم بر من دیگر هیچ چیز نمیارم. نه آورد بچم. چیزی می آوردگیش از سرش ماند. خیز پسرم، جایگاهت رو اندازم خواب میکنیم. با من افسانه میگوید مادر جان؟ البته شیرینکم. من در کجایم؟ اینجا کجاست؟ مادر جان، من اینجایم. پسرم کجایی تو؟ مادر شما نمیبینید مادر جان؟ چرا تو رو نمیبینم؟ پسرم من از شما میروم، لیکن چشمان شما من رو نمیبینم. این چی دهشت است؟ شما یا کجایه؟ مادر جان، من رو از بدنم جدا کرده. به نزدی بدنم میروم. خیر مادر جان، خیر مادر جان. چرا نمیبینم؟ با من چی شد؟ در نزد چاه هسته. آنجا نروید. جانکم آنجا نروید. آنجا نروید. آنجا چاه است. میافتید. چرا نروم؟ تو خود نیز مرا به سوی چاه روان کردی. چرا نرفتم؟ در باغ گلزار نگشتم، باغم را سوزاندی. چرا نسوزم؟ یاد داری گفته بودی تا ابد دوستت می‌دارم. نه، نباید چنین شود. من هرگز این را نمیخواهم که شما سازه. نه. آنجا چاه است. میافته. نروید آنجا. نروید.
اوه شکر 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 که خوابم بوده است. اوه شکر. عزیزم چرا تو ما رو ترک کرد؟ زندگی رو بی تو تصور کرده نمیتوانم. چرا ترکم کردی؟ تو باید مرا میبخشیدی. آخر من هیچ گناهی ندارم. با دریغا عمری آدم بگذارم، با عذاب و درد و باغم بگذارم. با دریغا عمری آدم بگذارم، با عذاب و درد و باغم بگذارم. عمری آدم بگذارم، با عذاب و درد و باغم بگذارم. با دریغ و عمری آدم بگذارم.
درد و با غم بگذرم